سلام دوستان، امیدوارم خوب باشین. امروز پنجشنبه تاریخ 15 ژانویه 2026 است و در خدمت شما هستم با چند اتفاقاتی از فرانسه. یکی از موضوعهای داغ در رسانه‌های فرانسه این هفته محاکمه خانم مارین لوپن رئیس حزب راست بود. محاکمش برگزار شد و برای اینکه در وقتی که در پارلمان اروپا بوده گفته شده که یک مقدار پول مردم را به جیب خود زده، اگر ایشان محکوم بشه نمیتونه در سال آینده در انتخابات ریاست جمهوری خود را کاندید ریاست جمهوری فرانسه بشه. حتما در ویدیوی بعدی روی موضوع صحبت میکنیم. این هفته یک قانون جدید در فرانسه آمد که مطابق قانون از این به بعد کسانی که اروپایی نیستند، آمریکایی‌ها، ژاپنی‌ها یا چینیایی‌ها که بیشتر گردشگران خارجی در فرانسه میایند، وقتی بازدید میکنه از مکانهای تاریخی یا موزیم‌های فرانسه پول بیشتر پرداخت میکنن. برای اروپایی‌ها تغییر نمیکنه فرانسوی‌ها، اما کسانی که اروپایی نیستند پول بیشتر پرداخت میکنن از همین هفته به بعد. و همچنان موضوع ایران بسیار داغ بود در رسانه‌های فرانسه. دوستا چندی پیش اعتراضات زیادی برگزار شد، همکنون فکر کنم توقف یافته. روز شنبه گذشته اعتراضاتی در سراسر شهرهای بزرگ فرانسه انجام شد و در این اعتراضات ایرانیان و همچنان بیشتر سرکرده های حزب راست هم بعضیشان مشارکت کردند. حزب راست فرانسه بیشتر سرکرده هایش، مسئولینش واکنش نشان دادن و پشتیبانی خود را از معترضان اعلان کردند، دولت ایران را محکوم کردند. اما حزب چپ فرانسه واکنش نشان ندادن. همیشه حزب چپ که سرکردهش آقای ژان لوک ملانشو است، میگن هر کشور باید مردمش خودش سرنوشتشان تعیین کنن. در رابطه با این اتفاق ایران دوستا، سفارت فرانسه در تهران گفته که کارکنانی که حضورشان ضروری نیست از ایران خارج کرده و احتمال داره که گرفتن ویزا اینا یکم با تاخیر انجام شود. بعد از این اتفاقات اینی زن ایرانی هم این هفته در فرانسه محاکمش برگزار شد. این زن ایرانی به جرم ترویج یا تبلیغاتی از گروه‌های تروریستی دستگیر شده بود چندی پیش و فعلا آزاد است، اما ممنوع الخروج شده. چرا دستگیر کرده فرانسه او را؟ در بعضی پستایی که در صفحات اجتماعی گذاشته، از جمله بعد از حمله حماس، وقتی حماس حمله کرد به اسرائیل که تعداد زیادی اسرائیلی کشته شد، یک تعداد فرانسوی هم در اونجا بودن کشته شدن. بعد از او این زن در فرانسه بوده و در بعضی کامنت های فرانسوی داده که از این حمله گفته که از این حمله حماس 1 میلیارد نفر خوشحال شده. در چند جای تو یک پست گذاشته بوده. بعد از دولت ایران گروه های مانند حماس، فلسطین اینا بسیار تبلیغات و چیزای پخش کرده در صفحات اجتماعی. سرویس اطلاعات داخلی فرانسه او رو شناسایی کرده و در شهر لیون فرانسه چند پیش بازداشت شد. احتمال داره که ایشان مبادله بشه با گروگانگیرای فرانسوی که در ایران است. دولت ایران عکس العمل نشان داده و گفته در مقابل آزادی این زن ایرانی میخواهند 2 فرانسوی که در ایران دستگیر شده آنها را آزاد کنه. و دوستا بازی مراکش دیشب بود. شاید در شهرهای بزرگ فرانسه آرنگ، بوق موتر اینا رو شنیده باشین. مراکش بازی داشت. بازی بعدیش هم در فینال است. چند روز بعد اگر ببره در فرانسه مراکشی ها بسیار زیاد است، احتمال داره که جشن و در شهرهای بزرگ یکم سرصدا و بیشتری هایشان خلافکار هم است، آتش ماتش میزنن، فکرتان باشه. تشکر دوستا از اینکه ویدیو رو تا آخر تماشا کردی. برای حمایت ویدیو رو یک لایک بزنین، نظرات پیشنهاداتتان رو در کامنت نوشته کنید. تشکر.